کس آمده است با نام و فامیل من، حالی فکر دارم قبول کنم یا قبول نکنم، یگون نظر داشته باشد. قبول کنید. گوش کنید مردم چی میگوید. ممکن سوال داشته باشن. همون قاضی قبول میکنیم، لیکن نام فامیل من که آمده است این شخص. خب کلانی که شما ده؟ نام فامیل من کی باشد نمیدونم. عجیب. خب ادوکات معظم قدیرova بس. گوش میکنیم شما را. یگون فکر و نظر داشته باشد. مرحمت. الو السلام علیکم. و علیکم سلام. بر سلام. بخشم یک دو سوال داشتم. گوش داریم. بفرمایید. من شهر مسکو. نمیدونم در سوالم جواب گرفتم میتونم آیا نه. کوشش میکنن اینجا متخصصا حضور دارن. فکر دارم هم از نقطه نظر یوریدیکی هم از نقطه دینی کوشش میکنن به سوال شما جواب بدن. بفرمایید. من شوهر داشتم، از شوهر یکمم جدا شدم و دو فرزند دارم. از قریب 4 سال جدا شدم، برای مسکو دا اومدم شوهر دویم کردم. خیلی در این شهر غریب معلومه که چی وضع میشود. بعدا همین چند ماه زندگی کردم، از همون آدم فرزند دارم. نه فرزند شده. بعد همین شوهرم دم و دم خودش به کشتن میزنه. من خودم میکشم تو ایتریزم میگه کشول میکنم. همین خراکتر کتی غم میتیم منه. از همون سبب من پرسیدنی بودم آیا من فرزند ما ابورت میلی چی میکنن، همون خیلی کردن اجازت هست از شریعت؟ ایلی از همین آدم جواب میگم طلاق بده من خیلی کتی یک خودشا میکشه یگون چی میکنه من دوای نکنم مقصد زلالش نرسه. همین جواب من نمیتیه. همین سوال میخوام بفهمم که آیا من میتونم فرزند ما ابورت کنم ایلی نمیتونم. در اول فرزند شما چند ماه هست؟ در بطن شما؟ ممکن 1 ماه یا که 1 ماه و یکون قینه باشه. نمیدونم راستی. همین خیلی یکی شدگی های. بعد همین علاجی ندارم. من خودم 2 تا پسرچه دارم. برای همون سبب نمیدونم چی خیلی کنم. شما با این شوهرتون نکاح دارین یا اینکه رسما زکس دارین؟ نه نکاح داریم. نه نکاح دارم. نکاح دارین. یعنی که شوهر شما گویا که اگر گیریم عقل سالم دارد؟ عقل سالم داره. آدمی سازه. بعد که جنگ برای هر یک پسی و بلندی جنگ میکنه. بعد در خودش تو که من کورچه را میگیره خود من میکشم، تو که ایتریزه خودش من خودم میپرتم. این خیلی کدی من اوژه راستی گپ خسته شدگیم. نمیدونم که خدا منو ببخشه مجبورم که من جدا شوم یا که گودک بگیرم. آیا من نمیدونم چی خیلی کنم. همین ده بخشش که ممکن فهموده تانستم نتانستم. من یکم باره خیلی سایت ده گپ زدستم. و فکرم فهمیدن. جمشید فهمیدن؟ این متخصص در اینجا حضور دارن. بس این شخص نیت زندگی کردن با اون مردی که نکاح دینی دارد نمیخواهد، برای که باوری ندارد از وی انسان و فرزندی که در بطنش است میخواهد که ابورت کند، یعنی که اسقاط حمل کند. اینجا ما فکر میکنیم اسلامیون باید جواب دهد، برای که این از جهت دینی پرسید که چی میشود، چی حکم شریعت هست در من وقتی که من دیده و دونسته فرزند خود من مثل اسقاط حمل کردنی هستم و این میتونم باید سوال داد که ما میتونم همین مرد وای کنم طلاق کنم. سلام علیکم خواهر گرامی. سلام علیکم برادر. اولا خداوند صبرتون بده. واقعا مشکلات که شما بیان کرده واقعا برای یک خواهری که در هجرت هست و با این مشکلات واقعا سخت است. خداوند صبرتون بده. اولا باید ببینیم که مثلا شما در اونجا تنها هستید یا اینکه با پدر و مادر هستید و اون شوهری هم که با شما هست اون تنها هست یا که یک نفر از اون جانب هست و این نکاح شما در حضور
وقتی که شما نکاح کرده در حضور کی صورت گرفته است؟ اون شاهدانی که در اونجا بودن اونها هستند. خب نفرانی که این کار انجام دادن اونها کجا هستند؟ یعنی این مسائل رو میتونه یک کمی شرح بده، بعد چون که چه کامل شود سوال، بعد پاسخ براش پاسخ بدیم. من اکا وقتی که نکاح کردگی بودیم یک مولا بود، بعدا من و شمی شوهرمو و 2 کسی دیگه بود. شما همون مولا را میدونی الان کجا هست؟ اون 2 نفره که شاهد بودن اونها کجا هستن؟ من همین مسجد پیش مسجد نکاح کردگی بودم، همین مسجد طرفای مسجد بود. بعدا نکاح کردیم، نمیدونم اکویا من نمیشناسم که مولا بود. اما رفتیم نکاح کردیم، همون شاهد آوردیم و نکاح کردیم. بعدا کمتر زندگی قینتر حقیقتش بسیاری حالا برای مثلا روشن شدن شما تنهایید، یعنی که مثلا نفری نیست از جانب شما که سرپرست شما در اون وقت بوده است یا که از شما تنها بودید؟ از جانب ما هیچ کس نیست. که از جانب شوهرم پدرش هست. با چند بارها من پدرش گفتم که التماس بچه خونه جمع کنین که من خیلی زندگی خودم به هم خیلی زندگی گذاشته بود. 5 سال 4 سال قریب من شوهر نکرده بودم. خیلی در شهر غریب آمدم و همین آدم روپرو شدم. خیلی با نکاح مسلمانی کردیم و زندگی کردم. بعدا همین خیلی بعد با بالای این عادتی زدن داره. من اکو از شوهر خودم هم خیلی ایروی زدن و ایروی هم خیلی کوربار و رشک و همین حیات خودش من او طلاق نپرسیدم. به گناه من جواب ما جنگی پسی زندگی جوابی من داد. از اکون ایشا گرفتم که خیلی زندگیم خوب میشه و که ای با من ایتریزه گو وقت چه میپرتو میگه توی که کورچه را میگیره من خیلی میکنم. از همین سبب میتونستم خودم، چون که من با 2 فرزند بالغ دارم. فهمم. خوب، یعنی مراجعت کردن شما با پدری اون هم هیچ نتیجه نداد؟ نه نمیشه و بعدا از حدش میکنه دیتا همین یگون هفته موجود آدمی نرمال میشه و بعدا تا تلفون هم میشکنه تا که عادتی زدن داره. بعدا بله خواهر گرامی، ما در شروع صحبت واقعا گفته بودیم که یکی از مشکلاتی که دامنگیری متاسفانه امروز زن و شوهر در جامعه های ما هست، این واقعا آگاه نبودن از تعلیمات دینی و آگاه نبودن از اون حق و حقوقی که دارن هست. همین که مثلا در هنگام نکاح وقتی که زن نمیداند، به شورای زن نمیداند که این شاهدها برای چی هستند و اون شرط و شروطی که مولا یا که اون خطبه خوان در هنگام خطبه خوانی میگوید، این زنی بیچاره نمیداند که این شرط و شروط برای چی هستند. این مشکلات در این وقت به وجود می آید. اگر اون زن بداند در اون وقت که این شاهدها برای چی هستند، هر شاهدی که نمیشناسد، اون شاهدی که نمیداند کی هست، شاهد برای همین لازم هست که وقتی بعد از نکاح در وقت زندگی کردن مشکلات به وجود می آید، اون شاهدها باید در این در این حل کردن این مسائل باید دخالت داشته باشند. وقتی که این زنی بیچاره خبر ندارد که اون مولا در وقت خواندن خطبه چی شرط و شروط گذاشته است، این شاهدها کی هستند، دیگر در این وقت همه اون مشکلات بار می شود بالای این هم خود این زن و در مقابل هم این مرده که واقعا دیگر نمیتونم در مورد این ما چگونه خلاصه چی بگویم، واقعا خیلی سخت است. خوب می بود که در اونجا اگر در نزدیکی شما نمیدونم یکون مسجد باشد، یکون مرکزهای دینی باشد که بتوانید با اونجا مراجعت کنید. حتما که در اونجا قاضیات یا نمیدونم مساجدی هست که شما همون مسجدی که شما را نکاح کردن اگر امکانیت باشد اونجا باید مراجعت کنید و این مشکلی خود را به همون نماینده اون مسجد برسونید که این مشکلی دامنگیری من هست، من باید چیکار کنم. و اینکه شما بعد از بیرون شدن، سوال این است، بعد از جدا شدن از این
مثلا چی کار میکنید، این خیلی مهم هست. و فرزندی که شما الان دارید چگونه در مورد فرزند این یک مسئله است که مثلا چی جواب در مورد این مثلا فرزندی که در بطن شما هست، این یک مسائل. در مورد جدا شدن شما یک مسائل. اینها همش نیاز به این دارن که شما اگر یک مسجد چگونه گفتی در مسجد نکاح کردیم باشد و بتوانید که به اونجا مراجعت کنید، از همه بهتر این است که با اون امامی در اونجا بودن مراجعت کنید. اون مسئول رسمی اون منطقه هست، تأثیرش خیلی بیشتر است از اینکه ما برای یک پاسخی بگوییم. این امکانیت رو داره شما؟ داریم. ها که امکانیت دارم و بعدا نمیدانم چه خیلی میرم من چی سوال میتیم. این سوالهایی برای ما دادی، این سوالهایی برای ما گفتی، همه نکته به نکته همه رو برای اون امام هست. اون یک نهاد رسمی هستن، اونها نهادهای رسمی هستن برای زندگی شما کمک میکند. شاید کمک کند که مثلا این همسر شما هست و این کمبودی ها رو انجام میده، همسر شما رو دعوت میکنن شاید و شاید نیاز شود که بالاتر شما مراجعت کنید. نه اینکه مثلا در حال ما همه وقتی یک مشکلی پیش می آید هر مشکلی که نباشد تنها برای حل اون یک راه میبینیم، یک راه همین که مثلا ما باید جدا شویم و مثلا این کار انجام بدیم. بهتر این است که اونجا اگر امکانیت باشد مراجعت کنید، نهادی رسمی هست و شاید که مثلا این قضیه شما دیده برآورده شود و یک برای آینده زندگی بهتر شود، بتوانید که نه از راه طلاق شد، از راه دیگر راه بهتر این قضیه شما حل شود. اما اینکه مسئله جدا میشود این یک مسئله دیگه هست. السلام علیکم. اکنون شما گفتنین که این دختر باید مسکو، این خودش در مسکو، همین مچتی مسکو رود. این بچه همین خیلی آدم هست که خودش یا جنجال شدیستن، من دیدیستم دارو میخورد، من میکشم گفته خودش ای تریزا با میپرتاد میگود میپرتم، کورچه را میگیرد میگود میکشم، کورچه در اشکمش میموند. یا بار طلاقش پرسید، دختره زد. یکمش که دویمش که تو مچیده با فکرم این مردک نمیره، دویمش که این جوابش نمیتید، سیمش که مچید بله گوش دارم. این همین اوژه این دختر میترسد زندگی کردن به واقعیتی، اوژه میترسد. میگه که یکی از اون کار میکند خودش، این دختر دید دارو خوریشان دید دیگه کاروشان دید، میگه این دختر ترسیده. مشکلی همین است. خواهر گرامی گوش کنید، مشکلی همین هست که وقتی اون نمیخواهد طلاق دادن این خواهر رو، وقتی ما هم براش مثلا از این جواب بدیم اون چگونه طلاق خودش رو از اون میگیره. من برای همین گفته ایستادم که اگر یک نهادی رسمی باشد مراجعت کردن با فایده است. خود شما مراجعت کنید، نه این خواهر. حاضر شما که فهماندید روی شریعت فهماندید، شما فهماندید روی شریعت فهماندید، این روی شریعت حاضر موجود 10% آدم مونده است که روی شریعت کاربار میکنن. حاضر مردکات نکاح کردستن، через تلفن جواب دادستن، اینو مولایی که هستن که این через SMS و через تلفن گپاتون عباره через SMS طلاق، через SMS طلاق دادستن، через تلفن طلاق دادستن، ایدوری طلاق، через آدمو طلاق دادستن. همون مولایی که هستن که ادوبرید کردستن همین کاراشونه. مردکا به حد ای خود گذراندگیان، دخترها قدر ندارن، هم که زندگی کردستن فورا امروز 5 سال 4 سال 2 سال 1 سال زندگی کردستن، بعد 4 5 سال میگن که уже نمیپوری، من نمیپوری، انا طلاق یا که через кого-то طلاق через SMS. با مولایی که هستن که خیلی کاری خوب کرده است، هیچی یگان مردک حق دارد نخورد جواب خواهر گرامی. الان مشکلی این خواهر باید حل شود. مشکلی که این خواهر دارد واقعا در یک مشکلی گرفتار شده است، باید مشکلی این حل شود. ولی شما میگویید این بچه رنگی همون مردکو، شما باید همه راه‌های حقوقی که حق‌هایی که این خواهر دارد باید اونو استفاده کند، باید مراجعت کند، باید نمیدونم با کجا باید مراجعت کند. ولی اینکه زکس ندارد براش مشکل هست
تنها یک نکاح دارد و شما هم میگوید که اون مرد این رو طلاق نمیدهد، یعنی این یک چیزی است که ай худо метарсад талоқ наметиҳад, лекин мезанаду чунчукоро мекунаду азоб метиҳад. Инам айрои ислом. این یک نفر لازم که از جانب این خواهر یک نفر پیدا شود که از جانب همین خواهر یک نفر نزدیک. این ترسود است که کودک من این پگه یگون کار میکند خودش من این کودک گرفتم аборт мумкин кардан ё не, то чанд рӯзара кардан мумкин ба аборта. бахшиш ака, ҳамин фарзанда яъне дар пеши худованд кадом вақт гунаҳгор мешавад ки фарзанда аз баднат бигирад؟ در این مورد گوش خواهد، در این مورد صدق جنین در عموم در شریعت جایز نیست، در عموم در شریعت جایز نیست، مگر در حالتهای ضرورت که دیگر در اون حالتی که یا اون جنین اون هم از باید از 3 ماه پایان باشد، کم باشد و ضرر به خود اون کودک هست در نظر هست، اون ضرر یقینی باشد، نه احتمالی که مثلا یک ضرر به خود اون مادر هست و حالا این دو ضرری که به فرزند به مادر در نزد خود یقینی نیست و که مثلا این کار انجام بده، این یک مشکلی است. برای همین در این صورت باید میتواند که اون شریعت در عموم جایز نیست، اجازت نیست این کار انجام بدیم مگر در حالت ضرورت. اون حالت ضرورت چی است؟ اون حالت ضرورت است که ضرر بر خود مادر داشته باشد، بر خود شما، یا که بر خود فرزند ضرر داشته باشد. که ولی این چیزها الان احتمالی، شما این چیز را میگوید احتمالی میگوید که مثلا شاید مثلا اون چیکار انجام بدهد و این مثلا فرزند تولد شود و این مشکلی بالای سر شما بیاید. برای همین هم اگر هرچی امکانیت دارید که مراجعت کرده می شود، مثلا این خواهر دیگر که با شما هست صحبت میکند، این میتواند مراجعت کند با اون مرکز مؤسسه دینی که نزدیک شما از اون مسجد، این بیراد و همه مشکلات شما در اونجا مطرح کند، اون از نزدیک این مسائل شما رو شاید که بهتر از ما حل کند. این یک راه درستش است که این خواهر میتواند که این مشکلی شما رو برساند و اون نهاد رسمی که هست میتواند برای شما کمک کند. اگر هم که نکرد، باز هم میتواند که با ما تماس بگیرید، تماس مداوم داشته باشید و این مسئله را بتوانیم به شکل راه حلش پیدا کنیم. مثلا از نگاه دینی هست، از نگاه نمیدونم حقوقی هست. اگر یعنی یک ماه باشه، این سرمنا ممکن نیست در شریعت میخواد؟ بله در عموم ممکن است. الان اینجا دیدن در همین حالتی که شما هستید، در همین حالتی که شما هستید واقعا یقین داشته باشیم که تولد شدن همین کودک خب ضرر دارد بر خود کودک و بر خود شما، در اینجا شریعت اجازت میدهد. ولی برای همین من میگم که اگر امکانیت دارد که از نزدیک شما میتوانید این مسئله رو مطرح کنید با نفری در اونجا، این مسئله رو مطرح کنید، کار شاید آسان‌تر شود. و خود مرد چی میگوید؟ چون که این فرزند اون مرد هست، از نگاه شرعی اجازت اون هم لازم هست. این خیلی مهم است. نمیخواه بخشش که در سخنتون نمیخواه که اجازت برای کودک گرفتن اجازت نمیده. تا حالی که شما در نکاح اون هستید، اون دیگر فرزند اون مرد هست، اون هم بالای فرزند حق دارد. شما نمیتونید که به اجازت اون این کار انجام بدهید. این هم از نگاه شرعی جایز نیست. با این خاطر این مسئله اینقدر پیچیده است. فقط برای همین میگم که اگر باشد چنین مؤسسه نزدیک شما، حتما شما مراجعت کنید. نباید که مثلا در یک جا بشینید بگویید که همه درها برای شما بسته است و این مشکلی شما حل نمیشد. شما برای حل شدن این مشکلی رو تلاش کنید. مثلا پیش اون اداره دینی برید، پیش اون مفتیات برید، اونها مثلا چیهای رسمی برای شما کمک شاید انجام بدین. یعنی که نصیحت میکنن به شوهر اون کس؟ نه با نصیحت کنه میشود اون شوهر اونها شاید با نصیحت نمیشود. نه معلوم است که با نصیحت نمیشود. اینها از حقهای خودشون استفاده کنن. فهمیدم آکاش، فهمیدم. رحمت کلام برای مصلحتتون، برای نصیحتتون. باز هم مثلا میتوانید که در آینده اگر
مشکل حل نشد ما در خدمت هستی تماس بگیرید و پیدا میکنید باشه. با یک سوال دیگر این айбурай уже این دختر نه با دیگه زندگی شوهر من در نکاحش هستم دیگر زنک یافته 2 ماه پیش برآمده رفتگی ای خونه بله ای خونه برآمده رفتگی مقصد که تو من نمیفوری خیلی خیلی نمیفوری نمیخوام قد تو زندگی کردن جواب من تن زندگی نمیکنی جواب من نمیتید انا حاضر условия مونده است که من یکی میبیم پیش تو تمام کارم کرا گشتم میگیرم 5 وقت نماز میخواند هر جمعه نماز میرد مسجد هر سال یک ماه روزه میگیرد شما نیز دارین نکاح دارین یا اینکه رسما نکاح دارین فرزند دارین نه من حق دارم ای طلاق نپرسیدنده شما اولا وای راه زینو را وای زن حق و حلال پرتاف رفت برای راه زینو ای او راه نمیفورد گشتن نه که میخواهد که طلاق نتید و همه یکی آمده ایستد زینو برای وای زندگی زن برای وای رنگی گستین شده فهمیده بله یعنی اگر از نگاه شرعی به این مسائل شما نگاه کرده شود واقعا این مرد دارد جنایت انجام میدهد اگر اون نفر دیگر زنی نکاحیش هم باشد حق ندارد که مثلا این قدر فاصله وقتی شما راضی نیستید اگر زنی نکاحیش باشد شما وقتی که راضی نیستید اون حق ندارد که مثلا یک مدت زیاد با او باشد و مثلا ماه یک بار یا دو بار نزد شما بیاید وقتی زنی دوم میگیرد در صورتی که اون زنی با نکاح و زنی شرعیش است باید اون هر تقسیم شود یک شب اگر نزد او هست شب دیگر باید نزد شما باشد نه پیشم میبیاد نه پیشم میبیاد نه یاردم میکند یگان چیز دایوس شده است حیوان شده است گشت است فقط خدمت برای دخترای بیرون زن خود نمیفورد بله خواهر تا آخر دقت کنید زندگی میکنی؟ نه من نمیکنم خطیت زندگی خیلی نمیکنی اگرنی بس کن بس نمیکنی اگرنی زندگی کن نه من بس هم نمیکنم و خیلی 3 ماه 4 ماه با یک بار میبیم میرم بله ما چگونه گفتیم از نگاه شرعی این حق را ندارد دارد حقوق شما را پایمال میکند حقوق شما را پایمال میکند اگر اون نفر دوم زنش نباشد بلکه نمیدونم زن نه وای خودش روی راست تعریف میکند خیلی اینش قطعی نباشد باید دیگر خوشروشه میومم با یافتم حاضیت های دیگر ویم خوشرو اونده یاشه میومم بازی باید 27 سالش یافتم و یا من زنکه را گرفتنی نه که من پیش تو یکی میبیم با امیدی من نشم من زندگی نمیکنم خیلی من زن میگم 27 ساله دختر بله یکی از سبب هایی که مثلا اجازت دیگه شریعت اجازت میدهد که زن و شوهر از هم جدا شوند همین چیزی است که شما دارید مطرح میکنید یکی از اسبابش همین است که دیگر مرد یا زن مثلا میرود دنبال کارهای حرام و دیگر از این مثلا همسری اولش بینیاز میشود خب اگر زنی نکاحی میگرفت زنی شرعی میداشت اون مسئله دیگه بود میتونید که باز هم در اینکه حقوقهای شما را تا کجا رعایت میکند صحبت کرد ولی در این موردی که شما میگوید در اینجا شما دیگه حق دارید همین هم شما میگوید که اون مثلا طلاق نمیدهد شما باز چیکار میکنید و کدوم واسطه میتوانید که مثلا از اون جدا شوید در اینجا مشکل این هست که شما با کدوم واسطه میخواهید که از نکاح اون بیرون شوید ببخشید در اینجا نیاز است که مراجعت به یک نهادی رسمی کنید شما در اونجا ببخشید در اینجا من مشاهده کرده استم در همین جا هم حقوق زن پایمال کرده شده است بله نه از اون که این رو ببینید برای چی
نوبسته از اون که این زن هر دو همین زنها در به چنین مشکلی ها وادار شدن، لیکن در همین جا هم حقوق زن برای چی از نقطه نظر اسلام نیست حقوق زن پایمال کرده شده است. برای چی زن حقوق ندارد در اون حالتی که مرد آشکارا گفته است من با تو زندگی میکنم لیکن کی خواهم میبینم مثل عاشقه. یعنی در زن حقوق ندارد که از شوهر خود و طریق دینی جدا شود. درست؟ مشکلی میدونید در چی هست؟ اجازه شوهر در کار است. بله، مشکلی در این هست که اینجا از نگاه اسلام حقوق اینها پایمال نشده است. از نگاه خود همین زنها حقوق آنها دارد پایمال می شود، چون که در هنگام نکاح کردن چگونه که گفتم اون شرط و شروطی که نکاح دارد اونها در نظر گرفته نمی شوند. شرط و شروطی که نکاح دارد اونها در نظر گرفته نمی شوند. حاضر اگر همین خواهر در وقت نکاح مهر معین داشته باشد، شاهدهای معین داشته باشد، نماینده از جانب خودش باشد، از جانب مرد باشد، هیچگاه این مرد این کار در این وقت انجام داده نمیتواند و هر وقتی هم بخواهد زن طلاق خودش را از این مرد میگیرد. اما چون وقتی که شرطهای نکاح رعایت نمیشوند دیگر در این وقت این خواهرای بیچاره در فضا میمونند دیگر معلق. ولی در جامعه هیچ حق و حقوق خودشان برای خودشان نگرفتند. این طور گفتن در کار که هیچ حق و حقوق خودشان در وقت نکاح برای خودشان نگرفتند. دیگه در این وقت این مشکلی برای اینها پیش می آید. در اینجا شریعت معین کرده است که چگونه اینها طلاق خودشان را بگیرند. حالا اگر مهر داشته باشند با واسطه مهر میتونن طلاق خودشان را بگیرن، مرد را مجبور کنن که اینها جدا شوند. ولی مشکلی در اینجا هست که در وقت نکاح چون که ما اکثر خواهرهای ما بیچاره‌ها آگاهی ندارن، آگاهی به این تعلیمات که ندارن، این مشکلات دیگه در زندگی پیش می آید و جای مراجعت کردن هم ندارن. مشکل این هست بود یک نهادی که از اینها دفاع کند موجود ندارد. اگر در اون قوانینی که اگر در تاجیکستان باشد در قانون شریعت در قانون‌های تاجیکستان این احکام جا کرده شود و احکام شرعی در نظر گرفته شود خیلی کارها آسان می شود. این متاسفانه مشکلی در اینجاست، نه در خودی مثلا تعلیمات دینی و تعلیمات دینی همه این حقوق رو برای اینها داده است. ولی متاسفانه چگونه برای خواهرها چگونه این کار انجام بدهند؟ این متاسفانه کسی نیست که مثلا این کار انجام شود. متاسفانه میتوانند با مراجعت کردن با مفتیات روسیه مشکلات رو مطرح میکنند. میتواند که مفتیات همون نهاد رسمی این کار اونها رو انجام بدهند، مشکلات اینها رو حل کنند. باید اینها مراجعت کنند، اون مسجد هست، نهاد دینی هست، مراجعت کنند، مشکلات خود رو مطرح کنند. اونها حتما یا با شوهرای اینها تماس میگیرند. وقتی تماس گرفتن و اینها قبول نکردن حتما کار برای اینها انجام میدهند. میتوانند که خود اون نهاد دینی طلاق اینها رو صادر کنند، ولی اینها باید در این به دست آوردن حقهای خود کوتاهی نکنند، باید تلاش کنند. این راهاش وجود دارد، ولی این خواهرها در یک وضعیتی هستند که خودشون هیچ کار از دستشون نمیتونن که انجام بدهند. بغیر از این خواهرها در مسافری هستند، در غریبی هستند. این رو ببینید که در تجربه در تاجیکستان، حتی در تاجیکستان از سبب اون که دولت ما مسلمانی نیست، یعنی که شریعت رو پورا قبول کرده شده، یک مقام ندارد، مقام دولتی ندارد. نه تنها این زنهای بسیار به چنین مشکلی دچار شده ایستادند. مهر گفتگی در اسلام هست درست، لیکن در تجربه در تاجیکستان نیست. اگر که مردهای ما مهر میدادند، رنگ ایران، رنگ عربستان مهر بسیار میدادند، امروز زنهای ما به چنین مشکلی ها دچار نمیشد، فرزندای آنها امروز یتیم نمیشد. متاسفانه مردهای ما اصلا استفاده برده ایستادند. اکثریت شریعت میشد. بله، شریعت رو کسی میخواهد قسمان به خود اون جایی که به آنها مفید هست قبول کرده ایستادند، لیکن اون جایی که به مردها پسند نیست قبول نمیکنند. این امروز هست که زنهای ما سرسون و سرگردان در روسیه کار کرده ایستادند، در غریبی میباشند، فرزندای آنها باشد اگر باز یتیم در کوچه ها گشته ایستادند. این رو چطور ممکن است؟ بله شما هم درست خواهی کردید. واقعا یک مشکل دیگری ما در خود جامعه تاجیکستان واقعا همین هست که ما این قانون‌های هستند که اینها باید به یک شکل واردی
عمل شوند. همین قانون‌های خانوادگی که در شریعت هست اینها رو ما تنها در موعظه ها و نمیدونم خطبه ها استفاده میکنیم. یعنی این قانون های نیستن که تنها با نصیحت کردن اینها عملی شوند. اینها نیاز دارن به یک چارچوبه که اونها تطبیق شوند. در هم مسائل قوانین خانوادگی در قرآن در وقتی در قرآن آمادگی هستند متاسفانه در جامعه ما تنها در موعظه ها در نصیحت ها استفاده می شود. تا حال کار انجام نشده است که اینها به یک شکل قانونی درآورده شوند و مورد عمل تطبیق قرار بگیرند. واقعا این مشکلی است. ما چگونه که در اول صحبتم گفتم واقعا شورای علما که باید در این سمت کار کند، شورای علما که یکانه نهاد دینی در کشور باید در این سمت کار کند، مثلا کارهای علمی بگذراند، با حقوقدانها صحبت کند، با نفران متصدی مثلا در حکومت کار کند که اینها باید وارد کردشان به شکلی، ولی این اصلا وجود ندارد. دانشمندان ما واقعا در این مورد هم کار نکردن، تنها اینکه نصیحت کنیم یا موعظه کنیم که اینها به این شکل نتیجه نمیدن. اگر ما میخوایم که این قوانین خوب نتیجه بدن، تطبیق شوند و زنها حقوق پیدا کنن از نگاه دینی از نگاه قانونی، باید این کارا رو انجام داد، باید بیشتر کار کرد. این است مشکل. واقعا هم زنهای ما گفتم ممکن است امروز جبریده شدن. من چنین بها میدم در بسیار مورد جبریده شدن، تگی پا شدن. درست میگه. یک نرخوشون یک تینده کم شدن، پس شدن، خدمت میکنن، مهنت میکنن، میگن که کار نمیکنی در خونه شتگی خدا نمیگویی تو کار در خونه уборка اوقات стирка این کار نیست، فقط تو مهنت میکنن، نه که این قدر نموند، قدرش ابسولوت نموندگی زنکویا. خب خواهر گرامی از جانب شما هم نفر رفت به فکرم، خواهر از جانب شما هم نفر نیست که مثلا این مسئله این قضیه شما رو پیگیری کند، پدر هست، برادر هست، نمیدونم یک نفری که باید این قضیه رو پیگیری کند. شما با این تنهایی با این مشکلات نمیدونم چگونه شما مثلا ما از برای شما یک توصیه های میتیم، یک جواب های فقهی براتون میتیم، ولی وقتی شما این رو انجام دادن نمیتوانید، وقتی نمیتوانید که تلاش کنید که انجام بدهید، جوابهای ما هم بی‌فایده است. جوابهای من هیچ سودی برای شما نمیدهد. برای همین این هست که من در اول صحبت هم گفتم که واقعا متاسفانه این نیاز به بحث های بیشتر، به نشست های بیشتر، به گفتگوهای بیشتر، از مثلا همین اسباب های جداشایی بین زن و مرد، حقوق های زن بالای مرد، حقوق های مرد بالای زن، نه تنها در موعظه و با یک صحبت کردن، برای اینکه مثلا اینها بیاد در جامعه وارد جامعه شوند و مردم اینها را در زندگی تطبیق کنن. روی اینها باید کار شود، روی اینها صحبت ها شود، روی اینها نشست ها شود. متاسفانه کی انجام میدهد باید اینها رو؟